دوستا و قومای گل سلام. امروز برو برف میزنم خاطر ما خوشحالم که در خانه گرم شیشته برای شما کسته یک چیپٹری دیگه کتاب جنرل موسی کسته پیش کنم. ای چیپٹری اشت است که در ذی کسته جنرل موسی درباره از او که مطلب بعد از اینکه استاف کالج کوئٹہ را کورس مکمل نه از بعد که اساینمنت ملام شد درباره از او کسته گپ میزنه درباره زی بیسیکلی منیزی چیپٹر درباره 3 اساینمنت کسته گپ میزنه. 2 اساینمنت در دیتیل گپ میزنه و 7 اساینمنت را کسته خالی اموتر ریزه ذکر شرمونه. خب یک دفعه دیگه بگم که چیپٹری اشتی کتابی جنرل موسی در نام جوان تو جنرل است. خب موری طرفی خودی کتاب در زبان خودی جنرل موسی کسته ور بیان مگه پیش مطلب تابال د استاف کالج بده دیگه ذکرم زور منم مگه تابال 3 هفته منده که کورس مکمل شونه. اینا کسته درباره پوسټای که اینا کسته واگذار میشه د جو پوسټار د جنا اینا کسته خبر میشه ملام شه. جنرل موسی مگه ما کسته بسیار زیاد خوشحال شدم که ما دوباره بتالین خور جوین نم دو تیم کسته بتالین از نا کسته د ایتلی بوده. بازم خاطر خوشحال بوده که مطلب یه از خاطری که دوباره بتالین جوین کرده د ایتلی موره. لیکن یک هفته بعد این پوسٹنگ کسته تبدیل میشه از طرف جنرل هیدکوارتر فیصله میشه که افسرایی که از جنگ واپس آمدن چرا که اونا کسته اکسپیرینس جنگ دارن، تجربه جنگ دارن، بهتر است که اونا کسته در انډیا بمونه و اونا کسته در نو فوجیه را کسته اونا تربیت بیده. دیگه وقتی میگم این درباره پوستینگ از خود که درباره یک بتالین درمیانه سایز ماشینگن بتالین بوده او هم در راولپنڈی تیم که خبر میشه کسته مگه هم حیران شدم و هم بسیار زیاد مایوس شدم. خیال کردم که مطلب تمامی تجربه که حاصل کردم و او چیزایی که مطلب دوران جنگ یاد گرفتم برای زی پوستینگ کسته بیفایده است. دیگه مزو خاطری کسته مور قد دیپتی کماندان کسته اور درخواست نه که مطلب ما قد زو ملاقات کنم و دیپتی کماندان خور کسته موگه که خواهش از ما است که ما واپس در یونیت خوبم. بازو دیپتی کماندان کسته الان که نقطه نظری جنرل موسی کسته خوش شمایه لیکن مگر فی الحال کسته باید تو می احکامات کسته قبول کنی. بزمزو خاطر جنرل موسی کسته ترانسفر شموشه و کسته مورد راولپنڈی دا اونچ کسته دا آفیسرز ٹریننگ اسکول که او تی اس مگه بس اونچ کسته دا عنوانے جنرل استاف آفیسر سیکنड گریڈ کسته تعیینات میشه. بس دمزید تعییناتیش فوراً بعد کسته او را در عهده زیر کسته ترقی میده و میجر جور نشده. بس جنرل موسی مگه ما خبر نیم که این ترقی که مرده داشت این از خاطر کورسی استاف کالج بود یا از خاطر یکو چیز دیگه کسته. دیگه ما مگه می تعلق را کسته توارش کسته زیاد خبر نیم دیگه. باز مگه لیکن از اول مطلب خوش نبوده که برای زی پوستینگ که در راولپنڈی آمده لیکن مگه ملازمتی که در او تی اس بوده مطلب آفیسرز ٹریننگ اسکولز کسته هم بسیار زبردست بوده هم دلچسب بوده و هم کسته از لحاظی پروفیشنلی کسته بسیار زیاد اهم بوده. دیگه اصل ذمہ داری جنرل موسی تربیت کدوی نو کیډیټ بوده که برای شورت سرویس کمیشن کسته در آرمی اونا سیلیکت مشته یا انتخاب مشته. باز مگه جنرل موسی اینجا مگه که تجرباتی که دوران جنگ که حاصل کرده اونام کسته بسیار فایدمند ثابت میشه و او کسته فول می تجربات خور کسته برای استفاده نکی مطلب نو کیډیټ را تربیت ده. دیگه باز چرکی برای زی تربیت اسکول کسته اینا آوتدور قد ایندور کسته اینا اکسرسایزز داشته که اونا مود فارسی مشق موگی. دیگه جنرل موسی میگه که اونا خان کم آوت دیتید بوده باز اینا کسته اصلاح کدو کسته شروع مونه. دیگه باز کماندانتی که دمانی زی اسکول بوده اون کسته میخواسته که ای اکسرسایزز اون ایندور و اون آوتدور والا اکسرسایزز کسته هر چقدر جلدی موشه و کسته دوباره ری رایت شنه اینی دوباره کسته اونا لیکایش نچر که و خیال میکرد که ای مشقا کسته اکسرسایزز کسته آوت دیتیز است و هر کسته باید اونا اصلاح شنه. باز جنرل موسی اکثر از این اصلاحات را کسته ما کردم و این کسته بسیار زیاد وقت گیر بوده. خاص طور پر یم برای آوتدور اکسرسایزز یا مشقا که مشدی خودی ذاتاً مرافته و جایار کسته ریکانیسنس مکده یا او جایار کسته شناسایی مکد که مطلب کدام جگه کسته برای آوتدور اکسرسایزز مناسب است.
دیگه باز علاوه ازو کسته باز سینیر دیویژن را کسته لکچر هم میداده. باز دا مارچی 1943 کسته ترانسفر ازی موشه دا یک ڈیپارٹمنٹ دیگه موره و انٹیلیجنس بیوروئے ہوم ڈپارٹمنٹ یا حکومت انڈیا بوده. منی ازی ڈپارٹمنٹ کسته دا عنوانے اسسٹنٹ ڈائریکٹر کسته چیزایی زی موشه تعیینات موشه. باز ای انٹیلیجنس بیوروئے ہوم ڈپارٹمنٹ کسته کی جنرل موسی تعییناتش میشه و کسته دا کوئٹہ بوده. دیگه تاوت هم رکسته جنرل موسی 6 ماه کسته دا آفیسرز ٹریننگ اسکول کسته خدمت کرده بوده. دیگه بازو وقتی که پوسٹنگ میشه بدون پوسٹنگ کسته دا کوئٹہ میشه. دیگه بازی از راولپنڈی واپس دا کوئٹہ مایه. دیگه موگه اگرچه که اکثر وقتا کسته د منیز انٹیلیجنس بیوروئے ہوم ڈپارٹمنٹ گود نارمل اندرونی و بیرونی والا انٹیلیجنس والا کار هم کد، لیکن چر که جنگی حالات بود سیکند ورلد وار بود دیگه منیزی کسته دنیا دو تقسیم شدت برطانیه وتم سوپر پاور بود. بس دیگه همزو خاطر از خاطری جنگی حالات کسته زور بله حفاظتی یا سیکیوریتی کسته دادم شد که شامل ازی بود که مطلب گو سبوتاج نشنه، جاسوسی رو کنه، یا گو سازش نشنه یا برانداز ازی که مطلب حکومت را چپا کنه زی والا تلاشا کسته زیادتر اوش از نا کسته طرف ازو چیزا بود. دیگه علاوه ازو کسته بز چرا که منی جنگ جانب دیم شما خبر بدن که روس هم کسته حصه الاینس منی امریکا و برطانیا و قد از نا یک جای بود خلاف جرمنی. من کتاب نفتیر که سماش مورد رو معلومات چی مگم که چرا مطبی درو جنرل موسی کبار میزنه و چرا پوسٹنگ ازی کسته دا کوئٹہ شده و چرا پوسٹنگ ازی کسته دا کوئٹہ دزی دوران اهم بود. چرا که مطلب روس کسته از لحاظی پروڈکشن کسته درو کمزوری وقت اگر اونایی که جنگ جهانی دیوم را فالو کرده خبر هیستریش کم خانده یا دوبارش خبر دیگه روس را که بچاو نو سپلایی کی بود که از امریکا دادم شد چای که در صورتی تینک و مارتر کسته و جاز کسته خوراک و فوجی سامان را مثل کالا و غیره کسته اگر این سپلای مطلب از امریکا در روس نم بود شاید روس کسته قد مقابل جرمنی ریزیست نمیتنست یا اور کسته واپس کسته نمیتنست. بس همزو خاطر کلان سپلای لاین بود که او کسته مرافت زیر سمندر میماد از ایران. بز از ایران کسته انتر از رای زایدان کسته مشهد و اشکابات کسته بز اشکابات چرکیسی روس بود دیگه اوتم کسته روس و ایران بارڈر شی چسبیدت چرکی این ملکایی که امروز آزاد شده گلوک دی شما د سنترال ایشیا مینگه وشنه نینا کسته پارتی سوویت یونین بود زمان کسته بخوب از اونا کسته از رای ایران میماد بز اینا کسته کوئٹہ چرکیسی انڈیا بود اوتم کسته اینجی حکومت برطانیه بود. بس اینا مطلب توهم کد که مطلب این سپلای رکسته از طرف خاگ از اونا کسته گو سبوتاج نشنه برای حفاظت ازو کسته دیگه بزمور میگه که مطلب شامل حفاظتی اقدامات برای سپلایی بود که در ذریعه ایران برای روس از رای زایدان تو مشهد تو اشکابات کسته رای شد. بس جنرل موسی بس اینجا میگه که علاوه ازی که کار کسته بسیار دلچسب بود کسته ایران اجازه میلام شه مطلب شرعی قابل منه که بسیار دا اهم خفیه دستاویزات کسته دسترسی حاصل کنه که بعدن که وقتی مطلب چیزا مشه ترقی مونه دا سینیر لیول ملیتری والا کسته پخدا کی میرسه بزی معلومات کسته برایش بسیار مددگار ده. از بعد بس کم دباری بچیخ کسته گب میزنم گه محمد حسن سیب نه بچیشی کسته بعد از چند ماه کی کسته دا کوئٹہ مادت او کسته پیدا میشه. از بعد بزور دوباره ایژوکیشن چکم مگو کسته دا گرامر اسکولی کراچی و امیتر کسته دا ایتن هاوس اسکول لندن و امیتر کسته دا سینت میری اسکول راولپنڈی خواندد که از اونجی او کسته هایر سیکندری کمبریج امتحان خورد دا فرست دیویژن کسته پاس مونه. بزو کسته یک سال دا هارورد هم کسته خانده. از بعد کسته از دوباره ازی مگه که اصلا مطبی تور که جنرل موسی دوانی مختلف ملکا که رفتد قد فیملی خیلی جای رفتد. بز مگه اصلا هم کسته مورا قد از مو یک جای رفتد. بزو تور کسته مگه قد فیملی که یک جای دا ایران، ترکی و دا سوویت یونین و همونطور کسته دا دهلی که اینا که مو رفتدی مطلب دهلی کسته او وقت رفتد که یکو جنرل کسته دنامی تیمایا کسته که چیف آف آرمی استاف انڈیا بده دعوت کرده ده و همونطور کسته از بعد درم کسته گپ میزنه که مطلب وقت که پاکستان آزاد شده ده
و در کابل که است اونجا جشن گرفته ده، جشن پاکستان آرمی، اونجا هم که است جنرال موسی قطفی ملی گرفته ده. باز اونجا حسن هم که است نام زی سیمنه بچهش که نامش حسن، او هم که است قد از اینا که جنرال موسی که است همراهی کرده ده بنیزی دوره ها که اینا گرفته. از بعد از کم درباره اسپورتس که میزنه، باز جنرال موسی موقع که محمد حسن قد همراهی خدا بیامرز برارشی در نام ابراهیم که متوجه بچه جنرال موسی فوت کرده. اینجا مقصد اونوه موقع قد از او که است در چند انترنیشنل گالف چمپیونشیپس که است نمایندگی پاکستان هم کرده. مثال طور پر که است در ژاپن کی یا سریلانکا که مطلب تیم سیلیون که است ورم گفته در اونچ که است که مطلب گالف چمپیونشیپ شده دینا که است پاکستان نمایندگی کرده. از بعد باز موقع که حسن که است در پی آی که است سرویس منه، در پی آی که است خدمت منه و که است یک دانه بچه داره در نام محمد مهدی و یک دانه دختر داره در نام نادیه که است. از بعد که است موقع یک روز در روزی واپس که است دوباره انٹیلیجنس بیورو والا که است او دیخ که است کم دوباره زوگو چیز انسیدنت شد که است ذکر شد منه. موقع در نومبر 1945 یک روز که است سینیر اسیستنت دایرکتر کی هیدی کوئٹہ برانچ بود در منیمز انٹیلیجنس بیوروئے ہوم ڈیپارٹمنٹ که است نام ازو که است مستر وود بود. او که است جنرال موسی موقع ما در نظر از مست که ما باید تو رو درباره یک مسئله قدستو گپ دیم که ما بغیر مشوره استو که است فیصله کردم. دیگه جنرال موسی موقع ما خبر نبودم که میخواد درباره یک چیز مر بگم، خاطر موقع ما کم ایران شده بودم. بزو مستر وود جنرال موسی که است موقع کی جی اچ کیو که است او که است از پرسان کرده که آیا نامه تنه جنرال موسی که است از منی بیورو پس کرده اور که است دمنی استاف کالج کوئٹہ بھی لگانا تاکہ او که است او عنوانے استاد رو مقرر کنه دا اونجا که است. بزی مستر وود بغیر از که مطلب جنرال موسی که است نظر شر که است پرسان کنه جی اچ کیو را گفتد که مطلب یالی فیلال بیورو که است جنرال موسی که است زرد داره. بزمزو خاطر که است جی اچ کیو که است در جای جنرال موسی که است یگو کسی دیگر که است استاد مقرر کرده بود دیگه. بس یالی جنرال موسی گل چر که پوسٹنگ که است پر شده دیگه. ما خاطر گو کار که است نمیتونستم، لیکن ما مستر وود رو گفتم که او که است باید پیش از اینکه تایپی فیصله را کنه باید یک دفعه ضرور از او نظر از او که است باید پرسان میکرد. بس از بعد موقع که از نقطه نگاهی پروفیشنالیزم که است یعنی آرمی که است پروفیشن چی یک بسیار اهم تقرری بود و ما بسیار زیاد خوشحال میشدم که اگر ما که است ممبری دایرکتینگ استاف که است در کالج مو بودم دیگه. بس جنرال موسی کم درباره یک ایسه دیگه اکسپکت تعلیم خورم که است گپ میزدم وقتی که ما در بیورو بودم مرکز در آرمی اسکول آف انٹیلیجنس کی در کراچی بود و که است ما لکچرایز نار که است اٹینڈ میکردم. بزی کورسا که است موقع بسیار ساده تر مسائل که است درباره بسیار ساده تر مسائل بود نسبت در بسیار اهم موضوعات که ما در بیورو که است قد زروی دروی میشدیم. بس موقع ما که است سالی 3 دفعه که است کراچی مرافته برایزی کورس کدو که است چرکی و اسکول که است سالی 3 دفعه کورسیز را که است آفر میکرد. از بعد بس کم درباره یک دختر که است گپ میزدم دویمنه دختر شی در نام مریم که است او در زمستانی 1946 که است پیدا میشه و در پریزنتیشن کانونت اسکول راولپنڈی که است اونجا تعلیم حاصل منه. بزمونتر که او دوباره محمد حسن گفتد که خطفه ملی تور رفتد مختلف جای. بزمونتر که است دوباره ایزی دختر خمه مو گبره میسنه مگه دختر مو که است همراه فیملی مور در سوویت یونین و دیگه ملکا که است همراهی کرد. از بعد بس موقع که مطلب مریم که است قد یکو دنا دکتر در نام آقا انصار حسین قزلباش که است قد ازو عرصی کرد که ای آقا مطلب داماد جنرال موسی که است اسپیشلیست و سرجنی گوش بینی و گلون که است در یک از اسپیتالای کرایدون در یونایتد کینگدم یا در انگلند است و اونا که است دو دانه اولاد داره. یک دانش که است بچه دو دانه بچه است در نام علی حسنین و اسدالله بخش باش دو اولاد نه دو بچه در نام علی حسنین و اسدالله و یک دانه دختر داره در نام الماس انیس که است. از بعد موقع خوب بعد از خدمت که است که برای 3 سال که در انٹیلیجنس بیورو خدمت کرد در اکتبر 1946 که است
ایر کسته د نیو دهلی کسته ترانسفر شموشه د عنوان اسیستنت سکرتری of armed forces nationalization committee کسته دیگه مو کسته کم زی پیشم چیپٹراش کسته گو ذکر شر کسته کدت بزونج کسته او تیم کی حکومت انڈیا کی مطلب مو سرپرست حکومت یا انٹریم گورنمنت کسته یا انتقالی کی مو د فارسی هم شرموگی دیگه ای کسته درو کسته کوشش میکرد که انڈین آرمڈ کسته نیشنلائز کنه. نیشنلائز یہ است که مطلب آفیسرز رنگ کسته دمونه انڈین آرمی تمام شی کسته انگریز بود بزینا کسته درو انڈین آفیسرز کسته نا درو کمیشن بیست درو برتی مکد و اونار کسته درو تربیت مکد و اونار درو پوسٹنگ شی مکد و یہ پروسیس کسته نا درو کوشش مکد که بگا چیزا کسته نیشنلائزیشن آف آرمڈ فورسز کسته. بس برای نا کسته اونا ایگو کمیٹی جوړ کدد که مطلب نا کسته او کمیٹی کسته بوره سروی کنه از بعد کسته نظریه از نار پرسان کنه که مطلب می پروسیسی نیشنلایزیشن کسته چطور موشه. بس جنرل موسی کسته یک ممبرے زی کسته انتخاب موشه یعنی چی کسته و درو گپ شمیزنه که د عنوان اسیستنت سکرتری آف آرمڈ فورسز نیشنلایزیشن کمیٹی کسته ترانسفرش موشه د نیو دهلی کسته. بس میگه یک کمیٹی کسته از طرفی سرپرست حکومت یا انتریم گورنمنت یا انتقالی حکومت در کدام شی مطلب شما خیال نین مطلب سه مختلف طریقه شما رو گفتم میتونن حکومت انڈیا کسته جوړ شده تاکي معاینه کده مطلب همی پروسس معاینه کده یک رپورت کسته درباره نیشنلایزیشن دیفنس فورسز کسته جمع کنه. گایی اولنا پوسٹنگ از ما کسته جنرل موسی درباره خود میگه که در جی اچ کیو بوده دیگه ما این پوستینگ رو کسته بسیار زیاد خوشحال بودم خوش داشتم از خاطر از این پوستینگ چرکی علاوه ازی که از لحاظی پروفیشنل کسته برای ازی کسته بسیار مددگار بود. کسته میتونست یکو مسلم لیگ ممبر در نام نواب محمد اسماعیل را هم حتی الوس مدد کنه تاکي او مفادات مسلمان افسرار کسته که منه مختلف سرویسیزی مختلف برانچیزی آرمڈ فورسز است اونا کسته حفاظت کنه. بس جنرل موسی میگه که مطابق چیپٹر 8 که ما درو گپش میزنیم ما د چیپٹر 9 یعنی د آینده د نیکست چیپٹر کسته د زما بیانم که ای حصے کار که هسته از طرف از خود کسته ما کردم. بزوات کم درباره جی اچ کیو کسته میگم جی اچ کیو کسته میستیک فکتری وری معلوم شد سوک تیم کسته و متر بعد از چشت کسته صدها دنا آفیسرز و کلر کسته اونا کسته بلی سیکلا کسته میمادن و مرفتن کسته. دفتر جنرل موسی کسته در دویمنه منزل کسته در بلاک شمالی بوده دیگه همزو خاطر گو از کوارتر که اونجا بوده تا خود بیلدینگ رو بلی سیکل مرفته از بعد از سیکل خود چرکی آفیسزی دامنه دویمنه چیزا بوده منی دویمنه فلور یا منی سیکند فلور یا دویمنه منزل کسته بوده زو خاطر کسته زوات نو سیکل خور کسته تا برنده بالنا آفیس کسته تا بغل کده بال کده اور کسته مو برده. بس منی جی اچ کیو کسته تبالی کسته گو کوارتر کسته برای میریت یا برای کپلز یا برای عرصی شده جوڑا کسته دا اونجا کسته میسر نبود. همزو خاطر جنرل موسی هم گفت ما کسته دا یک آفیسرز میس کسته یک ریزه کوارتر کسته داشته که کوارتر کسته یک اتیچ باتروم خود خودتو داشته دا اونجا زندگی مکده و ای کوارتر کسته یکو جدید فیتینگ کسته نداشته و تمام فرنیچر کسته کونه بوده و برای ازیو فرنیچر هم کسته تو باید دور کرایه مکدی و دا بدلی ازیو فرنیچر هم کسته تو باید پیسه میدادی. دیگه پرده های زی دروازه و کلکنایش کسته تمام پرده های چنا تمام کونه بود. خوراگی میز کسته بسیار بود بدمزه بود کسته گفت ما بعض اوقات کسته اونجا نان مخوردم و از خاطر دباوی کار کسته ما برای تمام نان کسته یعنی تمام میلز کسته یعنی مطلب صبح چش شاو کسته برای زو کسته و د میز رفتن نمیتونست و خاص طور پر لنچ کسته گفت اونجا کسته رفتن نمیتونست لنچ کسته کار که دباو در لنچ کسته اسکیپ مکده یا کی بزمی سیکرتری کمیٹی کسته ناقص خانه والا کسته در جی اچ کیو زندگی مکده بزو نان را کسته خانه ورده دافیس خو مخورد و بعض اوقات کسته او کسته جنرل موسی کسته در لنچ خو کسته شریک مکده. بس جنرل موسی ما کسته عموما در جی اچ کیو کانتین کسته در اونجا نان مخوردم که اونجا کسته زیاد ویرایتی کسته میسر نبود. جنرل موسی معلوم میشه که بسیار شوقین خوراکون بار منی مختلف چیپٹرها درباره خوراک کسته گپ میزنن همین کسته چیپٹر کسته خلاص میشه و انشالله کسته قد چیپٹر 9 کسته در نیکست ویدیو در خدمت شما کسته حاضر میشم. یک جهان تشکر دوستان.